یکی از هنرمندایی که من خودم بی نهایت هم خودشو دوست دارم، هم صداشو دوست دارم و خوشحالیم که هر ساله در برنامه های ما هستن. البته اگه هم غیبت داشتم ما راجبشون صحبت کردیم. همیشه آقای... بوده. خب نمیذاری که حرف بزنم. خب آخه نه نمیشه. نمیگم در برنامه نوروزی غیبت داشتن. نه در برنامه نوروزی نمیگم. میگم اگر غیبت داشتن و ندیدیمشون همیشه راجبشون صحبت کردیم. یعنی به جز برنامه نوروزی نمیذارن این آقایون، آقای دانیال حسودن. خب. اصلا تا ما راجبی که ماشاءالله از ما شما حرف میزنید این بهترین موقعیته. این دوتا حسودن. اتفاقا من داشتم همین الان به خودتون میگفتم، گفتم من برنامه شما رو میبینم اذیتت میکنم، من انتقام شما رو عینا من میگیرم. قربونتون برم. آقای دانیال ایشلی بدیش، ایشلی بدیش. چطوری؟ برویتون برم، خوبی شما؟ مرسی، شما خوب هستید. ما با هم دیگه یک سالی که این پندمیک بودش و هیت همه با هم دیگه ما با علی آقا قدم میزدیم دو نفری؟ نه گروهی، هیئتی. بعد حسین مجید تو این مسئله قدم زدن حسادت میکرد. خیلی. چون وقتی با من بودن بعد علی هی با من حرف میزد، بعد ما جلوتر تندتر مسئله میرفتیم، حسین میگفت تو باز اومدی شما دوتا با هم دیگه حرف بزنی، واسه چی به علی بگو تو با من، تو هر وقت با من هستی چرا با من حرف بزنی؟ بعد علی میبینی شروع میکنی با علی حرف زدن. با این وسط گیر کرده بودی. یه روز با این قهر بودم، یه روز با این خدا میگو حسین میگو با علی حرف بزنی دیگه این چی، من میگفتم باشه، اونم همینو میگو. بالاخره گفتم علی جان بهتره دیگه نه بین ما رو داری به هم میزنی. واقعا یه مدتم نیومدم واقعا حسین دیگه گفت نه نیومدن. شما دلیل دیگه داشت که نیومد، شما گرفتار کارا بودی. علی عزیز حالا خودش حرف میزنه، علی بیزینس غیر از بیزینس خوانندگی بیزینس های مختلف دیگه داره. یکی از کسانی که در سطح لس آنجلس 200,000 تا نه بالای 200,000 ماسک توزیع کرد علی بود. نه رایگان ها، نه رایگان که مربی بیزنس بود، یه مقدارش رایگان بود برای ماها، برای ماها. اینا از اول کرونا یه دونه هم پول ماسک باور کنی نخریدیم اصلا. خیلی خوشحالم که موفق بودین، خوشحالم که بیزنس دیگه دارین. خب در همه کارا خب موفقین، خدا رو شکر. من همیشه از اولش هم بیزنس خودم رو داشتم در کنار همین خوانندگی و اینا، ولی خب این ایام کرونا هم یه جوری شدش که تونستیم 7-8 تا آهنگ خوبم درست کنیم دیگه. بله شما که در جریان. بله. خب خودتون در موردش صحبت کنین دیگه، ما گوش کنیم. خب. یه کار دیگه هم که علی خیلی خوبه من بگم، برای اینکه بارها من داور بودم، میگن فوتبال دروازه فوتبال، فوتبالیست خیلی خوبیه بود، الان هم خوبه، ورزشکارم هستن منظور. نه ورزشکار نمیتونم بگم، ولی فوتبالیست خیلی خوبیه. بله فوتبالیست خیلی خوبیه. من تو دروازه ندیدمش علی. ندیدیش؟ نه. او من دیدم. من تو دروازه، ولی تو وسط زمین دیدم بازی کرده. نه دروازه‌بان بسیار خوبه. رشته اصلی من اصلا دروازه‌بانی بوده. اون زمانی که شما دیگه ما رو وسط دیدی یه ذره اضافه وزن آورده بودم، اومده بودم کمش کنم. یه روز که من داور می‌کردم یه اتفاق جالبی افتاد. یه توپ بسیار بسیار مشکل اومد زیر پای علی دانیال عزیز و تقریبا شاید 35 متر با دروازه فاصله داشت. زد و کارش زد. آره. خب نه خیلی این کارو می‌کنه. آره زد بیرون و ستار عزیز از دیگر بازیکنایی که اونجا بود گفت بابا اینو می‌زدی تو گل دیگه. گفت ستار جان اگه من تو گل می‌زدم اینجا چیکار می‌کردم؟ برای بایر مونیخ بازی می‌کردم. آقای ستار ماشاءالله تو زمین دیگه خب کاپیتان همه جوره هم صحبت می‌کنه. هی می‌گرفت سانت می‌کرد دروازه، یه توپ اومد اینقدر بالا سر من رد شد. گفت بزن دیگه. گفت آقا زدن من اینو میزنم با شما بازی نمیگم، میرفتم بایر مونیخ دیگه. خب علی درباره کارات بگو اول. کارام من تقریبا یه آلبوم جمع کردم به نام آلبوم تنهایی. آه. که تقریبا یه 6-7 تاش آهنگ. تو اگه آلبوم تنهایی درست کنی حسین مجید بچی بکنه دیگه. اون از دور دریکتش میکنم. تو حسین مجید اگه تن تو تن ماشالله شما که هر شب ساعت شلو بوده. میگم قوالو میگی دیگه، دیگه داستانم برای من و حسین مجید درست بکنه. ولی ما داریم در مورد هنر صحبت میکنم. آها بله بله. خب آلبوم تنهایی. آره آلبوم تنهایی. البته عباس که با شما دوتا گشتم اسم آلبومو گذاشتم دلیلشون نیاز دارم به تنهایی. گوش کردی؟ هی بردی. آره هی بردم که فایده نداره دوتایی. آره بعد دیگه 5-6 تا آهنگ خیلی شاد توش هستش که امیدوارم چی میگن مورد پسند قرار بگیره. ولی دوتا از آهنگای
خیلی قدیمی مو که خب مردم همه دوست داشتن، تومس لگولیو. الان می‌خواستم بگم ولی واقعا دیگه سورپرایز می‌خواستیم بکنیم، یعنی نه نه میگه چون امشب می‌خوام بخونیشون. واقعا من این آهنگو فقط گذاشتم تو تپش پخش کنه، چون میدونی که جای دیگه پخش نشده و یه میکس خیلی قشنگ شده و میکس جدیده، میکس جدیده. و آخرین ویدیوم هم که آقای کوجی گرفت. بله دیگه، بله آقای بله. کوجی گرفت که شما در جریان خیلی خوب شده. خیلی امیدوارم. من مطمئنم. مطمئنم شدی؟ بله مطمئنم. گفتم شما اگه تضمین کنی دیگه. یه چیز داستان واسه تو میگم، شاید خیلی‌ها شاید ندونن این مسئله رو. چند سال پیش بود علی جون آشنایی ما رو شما با هم دیگه؟ 25 سال پیش. 25 سال پیش این واقعیت. داریوش عزیز از جلوی استودیو ما رد شد، در واس کرد، این انداخت رو رفت. نه واقعیت بدیم، 25 سال پیش داریوش عزیز اومد پیش ما، به من گفتش که رضا یک جوانی هست، صداش قشنگه، این از آلمان اومده و من میخوام که هواشو داشته باشی، این پسر خیلی خوبیه. و گفتم باشه. داروشون همونجا دستش گذاشت، دست با من بچه رفت اون موقع رو به پای هم دیگه پیر بشه. ولی نه کسی که معرفی کرد علی رو به من داریوش. دقیقاً همینجوری بود و واقعا هم اولین باری که من علیرضا رو همون موقعی بودش که داریوش من معرفی کرد که دقیقاً دو تا آهنگ داشتم، تو مثل گلی بود و با آهنگ بی وفا. آره خوب یادم که دیگه اون موقع تو مثل گلی اومد بیرون واقعا این بوم صدا داد. و امروز بعد 25 سال این آهنگ رو ما میکسش کردیم و با یه آهنگ دیگه دارم به نام با چشات. با چشات؟ نه اون چیزی که شما دیگه شما اشتباه کرده بودی یه روز برای من تکس کردی. یکی دو بارم شما گفتین تو چشات، من گفتم حرف بدیه اینو نزن. با چشات من برای علیرضا اینو تکس کردم، ایشون به من داره نه این اشتباهه، این تو چشاته. گفتم منم باور کردم واقعا. بیدا جان خلاصه این دو نفر خیلی اذیت میکنن. علی احسان نازنینیه، دوست بسیار بسیار خوبیه. میدونی علی دانیال بچه تهران هستش، جد در جدش تهرانی هست. بچه اصلا تهرانیه. آره بچه تهرانی هست. و یه حسین بگو بابا. ما همیشه بگه حسین. حالا یه ذره کمش کردم، یه ذره غلیظ‌تر. آره یاد دستای سینه زنی میافتادیم حسین. این میکروفون در این ما با علی آقا این آهنگ بله گذاشتن در کنار من. بله پس ما پلی بک میکنیم، علی آقا روش بخونه ان شاء الله که بتونیم بخونیم دیگه. حتما میتونیم شما دوستان عزیزم دست بزنن، خواستنم برقصن دیگه. بله میتونن حتما برقصن، زیادش کنیم که خوش بگیره. اسی به رقص خوبه. بله بله نوروز و عید و شادی. بله بله چشات اگه نگام کنی، با نگات اگه صدام کنی، به خدا خرابت میشم ای وای دستات اگه منو بخوان، دل بر میکشه برات، به خدا خرابت میشم ای وای میدونم مسیرت میمونم، واسه دو تا چشمات میخونم دیگه عاشق دستم. بیا که دردت بجونم، نزد دیگه تنها بمونم، همه میدونن عاشق دستم. تو این دنیایی که همه زندگیشون رنج و غمه، تو نذار من تنها بمونم. آخه دیگه چیزی ندارم واسه زیر پات بذارم، جز این دل بار بارم.
مسیرت میمونم واسه دو تا چشمات میخونم میخونم دیگه عاشق دستم بیا که دردت بجونم نزد دیگه تنها بمونم همه میدونن عاشق دستم تو این دنیایی که همه زندگیشون رنج و غمه تو نذار من تنها بمونم آخه دیگه چیزی ندارم واسه زیر پات بذارم جز این دل پاره پارم واقعا عالی بود دست درد نکنه کسی نیست سراسر دنیا واقعا این آهنگ رو حداقل نشناسه هر دوتا آهنگ ها من هر جا علی خونده این دوتا آهنگ رو شدیدم دیدم که صحنه پر از جمعیت همیشه شده. تو برنامه‌هاش همه رقصیدن علی جان این دوتا آهنگ یعنی جزء آهنگایی بود که خب اولیش که همون اتفاقا همین آهنگ دوم هم که با چشات بود تو آلبوم تو مثل گلی همون زمان 25 سال پیش بود منم یه سه در مورد علی دانیل بگم قبل از کرونا یکی از فعالترین خواننده های ما بود تو اروپا علی چند تا کنسرت داشتی برنامه داشتی در قبل در کرونا یک تابستون 12 تا اینجورا بود جو 12 شهر مختلف رفتی آره بریکرد 12 شهر برای برنامه داشت. زمانی هم که کرونا بود یه 6 هفته ای بودش که دیگه اینجوری شد دیگه نتونست کنسل شد آره ولی به هر صورت خوشحال هستیم که همچنان فعالی کار میکنی من همیشه برای همه دوستان هنرمندم همیشه اینو میگم که چقدر خوبه اشخاصی مثل شماها که کارهای دیگه هم انجام میدید و بیزنس دیگه انجام میدید خدا رو شکر رو پاتون هستید محکم کارتون رو انجام میدید و زندگی دو تا زندگی مختلف دارید اینا دوستانی هستن که ساعت 6 صبح 7 صبح علی اسی اینا چیزم هستن رحمم ندارن یعنی خودشون چون هفته صبح پا میشن آقای اسی فکر شروع کنه واسه جوک فرستادن هفته صبح یا علی آقا مثلا زنگ میزنه داشتی امروز راه میریم یا نمیریم ساعت هفته صبح من لام اصلا هفته صبح من هفته شب بکنم ولی به جانتت باور نمیخوری من صبح با صبح با تکسای اسی از خواب بزنم اونم مدر امکان داره شاید آقای اسی خواه این کار بگم ولی هفته صبح با تکسای اسی برم شم میگم لعنت به تو آخه چرا؟ اسی هم جزو دوستای خیلی خوبه ما سوما بله بله همه هنرمندان جزو دوستای خوبه بله. تپش هستن ما که با همه رفیقیم دیگه حالا من خوشحالم به هر صورت که شما موفق هستی و انشالله در ایام نوروز هم بیشتر ازت دعوت میکنیم که تو برنامه های نوروزی باشی چون موسیقی تو هم جزو اون موسیقی هستش که هم مردم دوست دارن هم آدم رو سر حال میاره بچه کجای تهران یه بار دیگه بگو من اصلا بچه مولوی شاپور امیریه ولی علیزاده یه سوزی هم در رابطه با علی دانیال بگم که خیلی مهمه یک دفعه ما در مورد در برنامه فیس تو فیس در موردش صحبت کردیم چقدر مهمه که این خواننده‌های جوان واقعا در کنار هنری که دارن به کارهای دیگه هم بپردازن همین الان گفتی و داریم میبینیم که حالا کجا اونم جوان کدوم بود از تو حالا من نمیدونم دیگه میلا جان من نمیدونم این دو نفر چرا هی منو میخوان من ساده من به اینایی میگم این اصلا جدی بود ما رفته بودیم لاس وگاس هی من اینا جلو جلو میرفتم هی من اون دور داد میزدم بابا این دو تا هی میخواد او علی رضا نمیذاره در اصل کار علی دانیال درسته ما به خواننده جوان خواننده های جوان هم توصیه کردیم که فقط اونو مبدا کارشون قرار ندن و یک برنامه دیگر هم در کنارون داشته باشم میخوریم به همچین برنامه دو ساله کووید 19 بله. کرونا واقعا میتونه یه عده واقعا در من فکر میکنم حسین جان قبل این جریان هم یه مقدار ضعیف شده بود برنامه ها و دیگه کنسرت ها و اینا و به نظر من همه باید در کنار موسیقی جاب دیگه هم داشته باشه شده در هر کاری مرسی از تو قربونتون برم مرسی از دودو عزیز که همراهی کرد با ما بریم سراغ بخش دیگر از برنامه مرسی با تپش قشنگه با شهرک دنیای هنر شهر فرد